خود زن هم میرفت زن ها دختر پسر بعد تو بدی از دیگه چی داری؟ دیگه چی داری؟ آقا دیگه حاجی تو مسخره کردی منو نه نمیدونستم ببرم سرباز زد نگاه میبردی باخته آدم
دوست داری میسر
خاموش بی؟ ها خاموش بی من سلام و درود نمشتون. بفرمایید حلواره کردستان بفرمایید. محمد خانیه ادمینو میزنی میری تو سیستم یه جا چیز خریدم چیز صورتی هست چیزی
این که باید معدود داشت باشه